سلام به همگی. امروز میخواییم در مورد یک کشف واقعا جالب صحبت بکنیم. یه چیزی که میتونه از مغزمون محافظت کنه، مخصوصا وقتی که سنمون بالاتر میره. یه جورایی انگار یه سپر دفاعی برای ذهنمونه. آماده اید؟ خب این سوالی که فکر کنم هممون یه وقتایی از خودمون پرسیدیم، این که چطور میشه با بالا رفتن سن هنوزم ذهنمون مثل قبل تیز و آماده باشه. راستش هممون نگران این موضوع هستیم و همیشه دنبال یه راهی میگردیم که مغزمون رو قوی نگه داریم. اما قسمت جالبش اینجاست. جواب شاید خیلی ساده تر از چیزی باشه که فکرش رو میکنید. نه، قرار نیست در مورد یه داروی گرون قیمت یا یه روش درمانی خیلی پیچیده حرف بزنیم. نه، این یه چیزیه که همین الان هم در دسترس هممون هست. بریم ببینیم این راه حل قدرتمند چیه. بریم سراغ اصل مطلب. فکرش رو بکنید، یه چیزی درون خود شما هست که میتونه مثل یه سپر عمل کنه و از مغزتون در برابر فرسایش زمان محافظت بکنه. بله، دقیقاً همینه. کلید همه چیز توی یک کلمه است: هدفمندی. اینکه هر روز صبح یه دلیل محکم برای بیدار شدن داشته باشی فقط یه حس خوب نیست. این یه مزیت بیولوژیکی واقعی برای مغزمون. البته میدونم شاید این حرفا یکم انگیزشی به نظر بیاد، ولی این فقط یه ایده قشنگ نیست. پشت این حرفا یه تحقیق علمی و محکم خوابیده. داده ها داستان خیلی جالبی برامون تعریف میکنن. ببینید مقیاس تحقیق چقدر بزرگه. داریم در مورد بیش از 13,000 نفر آدم حرف میزنیم. این یعنی حجم داده ها اونقدر زیاده که به نتایجش میشه حسابی اعتماد کرد. و این یه مطالعه 1-2 روزه نبوده ها. این آدما رو برای 15 سال کامل زیر نظر گرفتن. 15 سال. این یعنی ما داریم به اثرات بلند مدت و واقعی هدفمندی روی مغز نگاه میکنیم. و حالا میرسیم به نتیجه اصلی و اونم یه نتیجه باور نکردنی. این آدمایی که حس هدفمندی قوی تری داشتن کمتر در معرض خطر اختلالات شناختی بودن. 30%. این عدد توی دنیای پزشکی یه عدد فوق‌العاده بزرگیه. حالا شاید بپرسید این اختلال شناختی اصلا دقیقاً یعنی چی؟ ببینید این شامل چیزایی مثل اختلال خفیف شناختی میشه که خب خیلی وقتا اولین قدم به سمت زوال عقل یا همون دمانسه هستش. پس داریم در مورد محافظت در برابر یه سری مشکلات واقعی جدی حرف میزنیم و چیزی که این کشف رو حتی از اینم قوی تر میکنه اینه که این اثر محافظتی اونقدر قوی بود که وقتی محققا اومدن فاکتورهای دیگه‌ای مثل نژاد، تحصیلات، افسردگی یا حتی داشتن ژن پرخطر آلزایمر رو هم حساب کردن، نتیجه هیچ تغییری نکرد و هنوزم پابرجا بود. خب این آمار و ارقام واقعا شگفت انگیزه، ولی بیاین ببینیم اینا توی دنیای واقعی یعنی چی؟ یعنی این کاهش 30% خطر تو زندگی روزمره من و شما اصلا چه تأثیری داره؟ ببینید شاید عدد 1.14 ماه تأخیر توی 8 سال به نظر خیلی زیاد نیاد، اما خود محقق‌ها تاکید میکنن که توی دنیای سلامت مغز حتی 1 هفته به تعویق انداختن شروع علائم یه پیروزی خیلی بزرگه. این زمان اضافه یه مزیت کاملا واقعی و با ارزشه. و حالا این مزیت رو بذارید کنار. داروهای جدید و فوق‌العاده گرون آلزایمر اون وقت ارزشش 3 برابر میشه. یه طرف داروهایی رو داریم که با هزینه‌های سرسام‌آور و دسترسی محدود، طرف دیگه هدفمندی رو داریم که کاملا رایگانه، برای همه در دسترسه و هیچ عارضه جانبی هم نداره. انتخاب واقعا جالبه نه؟
خب پس سوال اصلی اینه چطوری میتونیم این سپر محافظ رو برای مغزمون بسازیم؟ خبر خوب اینه که راههای خیلی ساده و کاملا عملی برای این کار وجود داره. اینا فقط چند تا ایده کلیدیه. مثلا میتونید روابط اجتماعیتون رو قوی تر بکنید، توی کارهای داوطلبانه شرکت بکنید، یه زمانی رو برای مسائل معنوی کنار بذارید یا برای خودتون اهداف شخصی معناداری تعریف بکنید. هر کدوم از اینا میتونه یه آجر باشه برای ساختن اون سپر محافظ مغزتون. این جمله از نویسنده اصلی این تحقیق دکتر آلیزا وینگو به نظرم همه چیز خلاصه میکنه. اون میگه هدفمندی به مغز کمک میکنه تا با بالا رفتن سن مقاوم باقی بمونه. پس ببینید این فقط یه حس خوب روحی نیستش، یه عامل واقعیه که مغز ما رو از نظر بیولوژیکی در برابر پیری مقاوم میکنه. و در نهایت این بررسی ما رو با یه سوال تنها میذاره. یه سوال خیلی عمیق و شخصی که شاید پیدا کردن جوابش قوی ترین ابزاری باشه که برای محافظت از آینده ذهنمون در اختیار داریم. هدف زندگی شما چیه؟ امیدوارم که از این بررسی کوتاه لذت برده باشید. ممنونم از همراهیتان با جهان لوگوس.